همین صبح پا شدم و یک ایده خفنی به سرم زد. خواستم تا قبل نهار، یعنی زمانی که نهار رو میخوریم، مثل میا پلی زندگی کنیم. یعنی کارایی که میا پلی از پا شدن تا هنگام خوردن نهار انجام میده رو با هم انجام بدیم. پس بریم و بیایم و این ویدیوی خفن رو با هم شروع کنیم. بوم. گو شی ابیس شماها چیپین، چکتون رو میکشم میدم کنن چیپین. همونطور که میدونید میا پلیز وقتی که از صبح بلند میشه، یعنی از رخت خوابش بلند میشه، عادت داره یک قهوه سبکی رو بخوره. البته که سبک نه، قهوه سبک سنگین نداره که. پس ما صبح پا شدیم، هنوز هیچ چیزی نخوردیم و میریم برای خوردن یک قهوه میا پلیز. پس آقا میدونی که این کار اشتباهیه، چون که همه میگن که قهوه قبل صبحانه، یعنی زمانی که داریم معده خالی یا چیزی نخوردیم، واقعا یک عادت غلط و اشتباهی که خود میا هم توی ویدیوهاش اینو انجام داده. ولی خب عادت دیگه، چون که قهوه یک ماده یا یک چیزیه که واقعا اعتیادآوری و نمیتونید اونو ترک کنید. پس بریم اولین مرحله از زندگی میا پلیز، یعنی خوردن قهوه اسپرسو. قهوه‌ای که من مورد استفاده قرارش میدم قهوه روبوستا هستش. من عربیکا زیاد مصرف نمی‌کنم چون که مزه‌شو زیاد دوست ندارم. همچنین میپرسید کافئین چنده؟ کافئین رو متوسط رو به بالایی داره. اول من که مثلا زمانهایی که درس می‌خوندم یا مجبور بودم مدت زیادی رو بیدار بمونم، کافئینشو 100% میگرفتم که اونم میگن ضرر و فلان و بهمان. بریم برای اولین مرحله درست کردن قهوه، یعنی ریختن اون تو بسکت. همونطور که توی ولاگای میا پلیز هم دیدید، میره یه قهوه میزنه با یک کتاب ملویی توی بالکن خودش. ولی تو ما اینجا که بالکن نداریم مجبوریم که توی خونه خودمون بخوریم و بنوشیم و اسراف نکنیم. بعد از اینم میریم یک بریکفاست خیلی ملو. بعدش هم که میریم برای ادیت و فلان، چون که میا همون اول صبح که پا میشه میره برای انجام دادن کارهای خودش، یعنی کارهایی مثل بازی کردن، موزیک زدن یا مثلا ادیت ویدیو برای یوتیوب خودش. پس میریم بعد از اون ببینیم که تو وعده های جلوتر چه چیزی رو میا مصرف میکنه. میا کلا به چیزای طبیعی و طبیعت علاقه زیاد داره. پس گلای زیادی هم توی خونه خودش حتما وجود داره که ما اینجا نیست. چند تا گل داریم و نشستیم کنار یک چیل کوتاهی کردیم و برای خوردن قهوه خودمون. البته که صبح اسپرسو میزنه، بعدش ببینیم که چه چیزایی رو میا انجام میده. ما الان تمام کارمون رو انجام دادیم، یعنی ادیت ویدیوهامون رو انجام دادیم، ایده های و برنامه‌ریزی هایی که برای آینده داریم رو انجام دادیم. رسیدیم به نزدیکای خوردن نهار که قبل از نهار میا یا اگه هوا گرم باشه یک آیس کافی میخوره، یا اگه هوا سرد باشه فکر کنم کاپوچینو میخوره. البته که فکر کنم بدون شکر بخوره، چون که به سلامتی خودش کلا زیاد نظر و احترام قائله. همچنین اگه شما اینطور ویدیوها رو دوست دارید حتما توی کامنت ها بنویسید که پارت های بعدیشو با آریا کوکسر، همچنین با کوروش زراندوز یا کوروش یعنی همسر میا انجام میدیم که میدونید کوروش کلا سوسیس بازه. پس بریم برای یک کاپوچینوی نابی و میا پلیزی. میبینید کلا صبحانه هم که ما خوردیم طبق صبحانه بود که میا هم میخورد، یعنی میا کلا چیزای تنقلات زیاد مصرف نمیکنه، اینجوری بگیم دیگه. بریم برای پارتای پایانی.
کلا یه سخنیه که ذهن من رو زیادی درگیر کرده. آیا یوتیوبرها کلا طول هفته خودشونو برای گرفتن ویدیو صرف محتوا سازی برای یوتیوب خودشون صرف میکنن یا نه مودی هستن؟ یعنی یه لحظه مودشون میاد برای گرفتن ویدیو. البته که میدونید کلا میا پلیز، آریا کیوکسر و همچنین کومان ویدیوهایی رو هفته یک بار منتشر میکنن. ویدیوهاشون هم ویدیوهای زیاد سخت و پیچیده‌ای نیست، یعنی ویدیوهایی مثل ولاگ گرفتن، مثل فیمساجی که برای گرفتن ولاگ‌های خودشون واقعا مدت زیادی رو صرف میکنن، کارهای زیادی رو انجام میدن، اونطوری نیست و ویدیوهای ساده و در کل زیباییه. ولی بازم میگم کارشون سخته. ببینید حتی آریا برای انجام دادن بهترین ها مجبور شد تا به کانادا مهاجرت کنه. البته که میدونم برای زندگی و آینده خودش مهاجرت کرده، ولی چیزهایی هم هستش. ولی یوتیوبرایی مثل پوریا پوتک که هر روز ویدیو درست میکنه، واقعا اون کار سخت و واقعا حوصله سربری بگم داره، چون که هر روز یک ویدیو منتشر کنی و هر روز باید ادیت کنی، هر روز تاملین بزنی، هر روز تایتل انتخاب کنی، ویدیوت بگیره نگیره، ایده خوب باشه نباشه، کلا کارهای سخت رو انجام میدن. به نظر من هفته دو بار یک بار ویدیو منتشر کردن بهتر از هر روز ویدیو گذاشتنه، چون که واقعا کیفیت کار افت میکنه و واقعا چیز دیگه بدن نخوری میشه ویدیو. بریم برای درست کردن اسپرسو میا ساز یا میا پز یا هر چیزی که شما نامشو ببرید. البته که اونا دستگاهی پیشرفته تری دارن، یعنی این همه کار انجام نمیدن. اینجا ایران صدای ما رو از ایران میشنوید، دیگه امکانات دیگه نداره. ممنون که ما رو تا این لحظه تماشا کردید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده بوده باشید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. لطفا ویدیوهای ما رو حمایت کنید برای انجام دادن ایده های خفن و زیبا. و حتما هم گفتم اگه اینجور ویدیو رو دوست دارید که با کوروش عزیز، یعنی این فرد زیبا و ململانی و شهرجهانی، همچنین آریای عزیز این کار رو انجام بدیم، حتما توی کامنت ها بگید به ما. چاکس پیز. ممنون که ما رو تماشا کردید. خاکسته شد واسم داستان، هر کیو بهش یه نمیگیم، خاکسته یا میفرستم.